امشب در 24 هشدار جمهوری اسلامی به دولت عراق برای خلع سلاح احزاب کرد ایرانی تا 3 هفته دیگه. تهران میگه بغداد باید به وعده‌اش برای دور کردن این گروه‌ها از مرز با ایران عمل کنه. شکایت قضایی از رئیس کمیته پارالمپیک ایران و فرمانده سابق سپاه بعد از سفرش به فرانسه. 2 سازمان حقوق بشری در اروپا از غفوری کارگری به اتهام جنایت علیه بشریت شکایت کردند. ادامه واکنش‌ها به اخراج اساتید دانشگاه‌ها در ایران. وزارت کشور با دفاع از این اقدام اون رو انقلابی خونده. تشکل‌های دانشجویی هشدار دادن. روسری تو در بیار آفتاب داره غروب میکنه. و بازداشت مهدی یراحی بعد از انتشار ترانه روسری تو. وکیلش میگه نه از اتهامات او خبر داره و نه از نهاد بازداشت کننده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزارت خارجه ایران میگه مهلت اجرای توافق امنیتی با دولت عراق برای خلع سلاح احزاب کرد ایرانی در اقلیم کردستان عراق 22 روز دیگه یعنی 28 شهریور ماه به پایان میرسه. سخنگوی وزارت خارجه ایران گفته دولت عراق وعده داده بعد از خلع سلاح گروه‌های کرد رو از پادگان‌های نزدیک مرز به اردوگاه‌هایی که برای اونها در نظر گرفته شده منتقل کنه. یک مقام عراقی هم در گفتگو با اسوسییتد پرس این توافق رو تایید کرده و گفته اردوگاه‌های مورد نظر داخل اقلیم کردستان عراق هستند. اینجا در استودیو با من خالد عزیزی و همینطور فرزین کلباسی روزنامه‌نگار پیوستن. با آقای کلباسی شروع می‌کنم. چه می‌دونیم در مورد وعده‌هایی که گفته میشه اقلیم کردستان یا دولت بغداد به ایران داده؟ شمال رکابی مشاور مطبوعاتی آقای سودانی تایید کردن این توافق رو و در واقع در 3 بخش اون رو خلاصه کردن. استرداد مجرمان به ایران از نگاه ایران البته و خلع سلاح احزاب و به نوعی محدود کردن فعالیت اونها. ولی در واقع ما فعلا چیزی رو نمیبینیم، یعنی حکومت اقلیم کردستان عراق در واقع کاری رو انجام ندادن در این خصوص. تا اونجایی که من اطلاع دارم هنوز در جای خودشون هستن، ولی بالاخره کنترل و آمده و رفت کمتری از احزاب می‌بینیم. در گذشته هم همینطور بوده. احزاب کردستان ایران در واقع کاری رو انجام ندادن که موقعیت کردستان عراق به خطر بیفته و در این مورد هم بیشتر ازشون گلایه شده از طرف مردم و از طرف بالاخره طرفدارانشون. در این خصوص بیشتر ایران دنبال یک موفقیت ظاهری هست با نزدیک شدن به 25 شهریور، روزی که این خیزش اتفاق افتاده و در واقع تحمیل یک شکست است به احزاب کردستان ایران. ممنونم از شما فرزین کلباسی روزنامه‌نگار در اربیل عراق. پیشتر هم در برنامه تیتر اول امروز همکارم نیوشا سارمی گفتگوی داشته با دبیرکل حزب کماله کردستان ایران عبدالله محتدی. اجازه بدید بخشی از اون صحبت رو با هم بشنویم. ادعاهای جمهوری اسلامی رو کاملا رد می‌کنیم و مواردی که ذکر می‌کنن کاملا خلاف واقع. احزاب خطر مسلحانه‌ای نیستن. خطر ما یک خطر سیاسیه، خطر مردمیه. نقش احزاب و به طور مشخص حزب کماله کردستان در خیزش بزرگ مردمی و در اعتصاب‌ها و تظاهرات‌ها کاملا برجسته بود و ما از این راه در واقع پاسخ خودمون رو به جمهوری اسلامی خواهیم داد. همونطور که پیشتر هم گفتم خالد عزیزی سخنگوی حزب دموکرات کردستان ایران همینجا به ما پیوسته. خیلی ممنونم که دعوت ما رو قبول کردید. آیا مسئولان اقلیم یا مسئولان دولت مرکزی در بغداد هیچ اطلاعی به شما داده بودند که چنین توافقی با جمهوری اسلامی صورت گرفته؟ این موضوعات رو با حکومت عراق در بغداد مطرح کردن، متعاقباً حکومت عراق هم با حکومت اقلیم کردستان این مسائل رو روش بحث کردن. ما نشست‌هایی با حکومت اقلیم کردستان داشتیم و همیشه گفتیم که ما در داخل خاک عراق
در امور عراق دخالت نخواهیم کرد و هیچ وقت هم عراق رو تبدیل به پشت جبهه خودمون علیه جمهوری اسلامی نمی کنیم و بخشاً ما هم در عرض چند سال گذشته نیروهای نظامی خودمون رو به داخل کردستان ایران نفرستادیم. بنابراین این ادعایی که جمهوری اسلامی میکنه کاملاً بهانه است و در عرض چندین سال گذشته هیچ وقت دولت عراق به ما نگفته شما بایستی خلع به سلاح بشید. من معتقد هستم دوباره این مسئله در رابطه با این خیزش عمومی یا 25 شهریور که در کردستان ایران این آمادگی داره درست میشه علیه نظام جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی مجددا میخواد افکار عمومی مردم ایران رو منحرف بکنه که بگه در کردستان و مناطق مرزی بین ایران و عراق ناامنی وجود داره و میخواد یه جو جنگی حقیقتش اینه اونجا تبدیل به امر واقع بکنه. آقای از این فرصتی که میگم فرصت ناچیزی است، حدود 3 هفته است اگر اشتباه نکنم ضرب الاجلی که دادن. آیا با مقامات اقلیم در این فرصت کوتاه تماس گرفتید که آیا این داستان حقیقت داره؟ اگر حقیقت داره برنامه‌شون چه است؟ در تمام این مدت ما مرتب و مستمر با مقامات اقلیم کردستان در تماس بودیم. چه میگن؟ تکذیب میکنن یا تایید میکنن؟ مسئله خلع سلاح به شیوهی که حالا جمهوری اسلامی مطرح میکنه به هیچ وجه وجود نداشته. چرا؟ حکومت عراق میدونه در داخل خاک عراق بایستی همه امنیت داشته باشن، سازمان‌ها و گروه‌های سیاسی، و اونا میدونن که ما تهدید علیه حکومت عراق که نیستیم و از خاک عراق هم علیه ایران استفاده نمی‌کنیم. حزب دموکرات کردستان به کرات اعلام کرده ما به هیچ وجه به شیوه عمل نمی‌کنیم که خاک کردستان عراق از اونجا به داخل کردستان ایران حمله بکنیم. من فکر می‌کنم خود جمهوری اسلامی حملاتی به داخل اقلیم کردستان به خاطر حضور گروه‌های کرد کرده. طبیعتاً حدس می‌زنم که مقامات اقلیم خیلی خرسند نیستن که راکت‌های سپاه پاسداران فرود بیاد در خاک اونها. آیا در این مورد با شما صحبتی کردن که می‌خوایم شما رو یا می‌خوایم درخواست می‌کنیم از شما که انتقال پیدا کنید به بخش دیگری، مثلا به نقطه غربی اقلیم؟ ببینید یه مدتی است که ما در گفتگو هستیم با اونا در رابطه چگونگی حضور پناهندگان کرد ایرانی یا اعضای هواداران حزب دموکرات کردستان ایران که در کمپ‌های مختلف هستند و این کمپ‌هایی که ما اونجا داریم یونایتد نیشن یا UN اینو میدونه، حکومت عراق میدونه و هیچ وقت این کمپ‌ها در جهت برنامه‌های نظامی ازش استفاده نشده. در آخرین حمله‌ای که به کمپ‌های ما شده اونجا زن و بچه کشته شدن، مدرسه دیگه اونجا ویران شد، مورد هدف قرار گرفت. بنابراین اگه جمهوری اسلامی قرار باشه این سیاست رو ادامه بده، صرف نظر از اینکه کمپ‌های ما در کجای عراق یا کردستان عراق قرار داره، دوباره به عنوان بهانه ازش استفاده میکنه و دوباره این موضوعات رو با عراق و حکومت اقلیم روش صحبت میکنه. نگران هستید؟ ما خب همیشه نگران هستیم. علتش اینه که متاسفانه آسمان عراق بی‌دفاع هست. تمام خاک عراق تقریبا تبدیل به بخش از برنامه‌ها و ماجراجویی‌های جمهوری اسلامی شده و جمهوری اسلامی در اونجا دخالت میکنه. در آخرین حمله‌ای که به ما شد حقیقتش اینه ما به عنوان حزب دموکرات کردستان ایران و پناهندگان کرد ایرانی که در داخل خاک عراق هستن بی‌دفاع بودیم. از این بابت ما نگرانیم. علتش هم اینه که جمهوری اسلامی همونطور که اشاره کردم این مبارزات بسیار وسیع عمومی مدنی که در داخل کردستان ایران وجود داره، جمهوری اسلامی دنبال انتقام از مردم کردستان هست و دقیقاً در سالروز این جنبش میخواد دوباره اینو به عنوان یه بهانه ازش استفاده بکنه. چرا ما نگرانیم؟ علتش اینه که ما خودمون رو بی‌دفاع میبینیم. من معتقد هستم حکومت عراق، UN یا سازمان ملل، مؤسسات مدنی، مؤسسات قانونی در عراق این مسئولیت رو دارن که از حضور پناهندگان کرد ایرانی در خاک عراق و این احزاب که عمدتاً کار و فعالیت سیاسی دارن دفاع بکنن. ما همیشه گفته ایم حزب دموکرات کردستان ایران هیچ لزومی نداره پیشمرگان نظامی خودش رو بفرسته به کردستان ایران، در حالی که ما می‌بینیم وحدت عمومی مردم ایران و خوشبختانه این جنبش عمومی در داخل کردستان ایران بسیار بسیار وسیع است. بنابراین ما چه لزومی داره این کارو بکنیم؟ ولی جمهوری اسلامی دنبال این هست که جنگ بخره، دنبال خریدن جنگ است. جمهوری اسلامی دنبال اینه که آمریکا، عراق، ما همه وادار به یه جنگ علیه خودش بکنه برای اینکه از این بحران سیاسی که در داخل ایران باش روبرو هست خارج بشه. میزبانی از گروه‌هایی که مسلح هستن، حتی اگر همونطوری که شما میگید از این سلاح‌ها علیه کشور دیگری استفاده نکنن، برای هر کشوری کار ساده و آسانی نیست، مخصوصا در خاورمیانه، مخصوصا برای کشوری مثل عراق که در همسایگی جمهوری اسلامی قرار داره و بالاخره روابطشون بالا و پایین داره ولی روابط دیپلماتیک دارن با هم دیگه. چقدر این نگرانی رو دارید که ممکنه گروه‌های
کرد ایرانی در اقلیم کردستان سرنوشت شبیه به مجاهدین پیدا کنن که عملا اونها رو تشکیلات سیاسیشون باقی بمونه به شکلی ولی تجهیزات نظامیشون ازشون بگیرن. من پیش بینی نمی‌کنم ما سرنوشت مجاهدین رو داشته باشم. علتش اینه که رابطه حزب دموکرات کردستان ایران و رابطه کردهای ایران با کردهای کردستان عراق بسیار خوب و حسنه هست و همه میدونن، حتی بسیاری از سازمان‌های غیر کرد که حالا در بغداد هستند، سازمان‌هایی که در حکومت فعلی شرکت دارن، همه اونا میدونن که سیاست‌های حزب دموکرات کردستان ایران هیچ وقت تبلیغ و تشویق جنگ نبوده. اونا میدونن که رهبر حزب دموکرات کردستان ایران دکتر قاسملو در میز مذاکره با دیپلمات تروریست‌های جمهوری اسلامی در وین ترور شدن. یعنی من فکر می‌کنم ولی اونها یه همسایه دارن که یک دولت مستقل هست و مستقر و یک همپیمانانی دارن که بالاخره اپوزیسیون اون حکومت مستقر هستن. یعنی میخوام اینو بگم که شاید تا حدودی بشه شرایط اونها رو هم درک کرد، شرایط مسئولان اقلیم کردستان رو که در موقعیت بسیار پیچیده قرار گرفتن. در این معامله چقدر فکر میکنید که ممکنه نیروهای مثل شما رو فدا بکنن برای روابطشون با تهران؟ ببینید ما همیشه گفتیم به روابط حکومت اقلیم کردستان با تهران، به روابط بغداد با تهران ما با چشم احترام بهش نگاه میکنیم. بالاخره این حق طبیعی خودشون است، ولی ما بخشی از درست کردن بحران نیستیم. این جمهوری اسلامی است برای خارج شدن از این بحران رو درست میکنه و ما به عنوان بهانه ازش استفاده میکنیم. به عنوان یک کار حقیقتش اینه ما درک وضعیت اونا را میکنیم و سعی کرده ایم که هم با حکومت عراق و هم با حکومت اقلیم کردستان یه راه حلی پیدا بکنیم که در این راه حل امکان دوباره ماجراجویی و بهانه‌های جمهوری اسلامی رو از بین ببریم. در بدترین شرایط اگر این توافق اینطوری که گفته میشه درست باشه، آیا حاضر هستید به مناطق غربی تر برید؟ موقعی که ما در خاک اقلیم کردستان هستیم بالاخره ما بایستی با اونا هماهنگی و همکاری داشته باشیم، ولی من اینو پیش بینی نمی‌کنم چون هیچ فرقی نمی‌کنه. کمپ هایی که ما حالا در داخل کردستان عراق داریم هیچ فرق نمی‌کنه، همین جای فعلی باشه یا تقریبا 100 کیلومتر اون طرفتر باشه. مسئله اینه که ما تعهد داشتیم و دوباره متحد میشیم که از خاک عراق و کردستان عراق علیه نظام جمهوری اسلامی اقدام مسلحانه انجام ندیم. ممنونم از شما خالد عزیزی، سخنگوی حزب دموکرات کردستان ایران، اینجا در استودیو با ما. تشکر. ممنون از شما. دو گروه حقوق بشری فرانسوی و سوئدی علیه غفور کارگری، فرمانده پیشین نیروی قدس سپاه پاسداران که به عنوان رئیس کمیته پارالمپیک ایران به فرانسه سفر کرده، شکایت قضایی کردند. این دو سازمان حقوق بشری از غفور کارگری به اتهام شکنجه و جنایت علیه بشریت شکایت کردند. امانوئل داوود، وکیل این دو گروه، گفته فرانسه نباید ویزای این سفر رو برای کارگری صادر می‌کرده و صدور روادید برای او توهین به همه قربانیان سرکوب در ایران و زنان ایرانی. انجمن زن آزادی در فرانسه و انجمن خانه آزادی در سوئد شاکیان این پرونده هستند. الهام یزدی‌ها، خبرنگار ایران اینترنشنال، به ما پیوسته. یه جوری با جزئیات بیشتر به ما بگو که چه می‌دونیم در این باره. فرداد، کمیته پارالمپیک اعلام کرده بود که دوم شهریور غفور کارگری رئیس پارالمپیک ایران سفر خواهد کرد به فرانسه برای اینکه حضور داشته باشه در حالا اون جلسه هماهنگی که بین کمیته‌های مختلف پارالمپیک در دنیا برای برگزاری پارالمپیک پاریس هست. و وقتی زمانی که این خبر منتشر شد، بسیاری این موضوع باعث شد که مطلع بشن. دو انجمنی که نام بردی، انجمن زن آزادی و انجمن عدالت آزادی، اگه اسمشون رو امیدوارم که درست گفته باشم البته، و خانه آزادی، انجمن خانه آزادی، و شکایت کردن به دستگاه قضایی فرانسه و عنوان کردن که با توجه به اینکه در لیست تروریستی اتحادیه اروپا قرار داده چطور این ویزا داده شده. البته موضوع قرار دادن نام غفور کارگری در لیست تحریم هم از سوی رسانه‌های ایران در آذر 1401 اعلام شده بود. یکی از نگرانی هایی بود زمانی که میخواستن غفور کارگری رو به عنوان رئیس پارالمپیک ایران انتخابش کنن و نگرانی وجود داشت که نمیتونه سفر کنه به همراه تیم های ورزشی به کشورهای اروپایی. به خاطر همین موضوع اومدن
محمد پولادگر که در اون زمان معاون وزارت ورزش بود همزمان کردن نایب رئیس این کمیته که بتونه جانشینش باشه و بتونه سفر کنه و همین موضوع این اعتراضات رو در پی داشت. در شبکه‌های اجتماعی هم تصاویری منتشر شد که ایرانیان مقیم پاریس در مقابل مکانی که این جلسات داره برگزار میشه تجمع کردن و خواستار توضیح فرانسه شدن که چطور این ویزا داده شده. این ماجرا البته بی سابقه نیست. ما در پارالمپیک و البته کمیته ملی المپیک ایران سابقه حضور افراد امنیتی و سپاهی رو داشتیم، جایی که در واقع باید ورزشی ترین و غیر دولتی ترین ارگان‌های هر کشوری باشه که فقط به مقوله ورزش میپردازه. اما پیش از این هم شاهد این موضوع بودیم و در واقع باعث شدش که حساسیت‌ها بیشتر بشه. این رو هم باید بگم که کارگری از نزدیکان قاسم سلیمانی بوده. در سخنرانی‌هایی هم که داشته منتشر شده از قاسم سلیمانی بارها تعریف و تمجید در واقع داشته و به عنوان فرمانده پیشین سپاه در قفقاز و آسیای میانه فعالیت داشته و این موضوع خوب حساسیت ها رو بیشتر کرده و در شکایتی هم که مطرح شده از توی این دو انجمن عنوان شده که سپاه به عنوان یکی از ارگان‌هایی بوده که در اعمال خشونت در قبال معترضان در ایران فعالیت داشته، معترضانی که در واقع به دنبال آزادی بیان و برابری بودن و به هر حال خواستار این هستن که در یک دادگاه بازداشت بشه و ببینیم که حالا چه اتفاقی میفته. ممنونم از الهام یزدی‌ها، همکارم از لندن با ما. در ایران وزارت کشور از اخراج استادان مستقل از دانشگاه‌ها دفاع کرده و گفته این اساتید رکود علمی داشتند و وزارت علوم انقلابی عمل کرده. وزارت کشور این اساتید رو به بی‌اخلاقی سیاسی و نمایش‌های رسانه‌ای متهم و تاکید کرده که این افراد می‌خواستند فرصت تولید علم رو به نگرش جناحی و ضد ملی آلوده کنند. در روزهای گذشته در کنار آقای شریفی زارچی 2 عضو هیئت علمی دانشگاه علامه طباطبایی هم از این دانشگاه اخراج شدند. همزمان در ادامه اعتراض برخی تشکل‌های دانشجویی، شورای صنفی دانشجویان دانشگاه صنعتی شریف اخراج شریفی زارچی رو دور از انتظار توصیف کرده و گفته دانشگاه شریف کاملاً به محاصره دستگاه‌های امنیتی در اومده و رد پای نهادها در جزئی ترین تصمیمات دانشگاه هم قابل مشاهده است. معاون فرهنگستان علوم ایران هم با اخراج علی شریفی زارچی از دانشگاه صنعتی شریف از طرح حکومت برای جذب استادان همسو انتقاد کرده. علی اکبر صالحی با اشاره به اعضای جدید هیئت‌های علمی دانشگاه‌ها گفته اگر عده‌ای بدون شایستگی به کلاس‌ها فرستاده بشن دیگه نمیشه اسم اون رو دانشگاه گذاشت. بنابر گزارش‌ها از شروع دولت رئیسی روند استخدام بدون ضابطه اعضای هیئت علمی دانشگاه‌ها شدت زیادی گرفته. علی افشاری تحلیلگر امور سیاسی اینجا با ماست. آقای افشاری، یه جورایی شبیه یک انقلاب فرهنگی دیگه است، اینطور نیست؟ بله، من یه 3 نکته در اصل می‌خواستم خیلی کوتاه توضیح بدم. یکی این که اخراج و تصفیه اساتید یک روند قدیمی مبتنی بر مداخله سیستماتیک ایدئولوژیک و سیاسی حکومت هست در نظام گزینش اساتید. این حرکت با یک ذهنیت غلطی از فردای انقلاب بهمن 57 شروع شد که دانشگاه رو به جای اینکه یک از شعارهایی که پیش از انقلاب مطرح بود استقلال دانشگاه بود، ولی دوباره اول اومدن گفتن دانشگاه باید با گفتمان انقلابی‌های بهمن 57 تطبیق بکنه. یک موج تصفیه رو اول داشتیم که مثلا شخصیت‌هایی مثل دکتر سید حسین نصر و از این دست یا احسان یارشاتر اینها حذف شدن به دلایلی که قابل قبول نبود، حتی برخی رو به ناحق متهم به همکاری با ساواک کردن. خب موج دوم در انقلاب فرهنگی خیلی گسترده تر، این بار دیگه بخشی از انقلابیونی که با جناح خط امام زاویه داشتن حذف شدن. باز ما در دوره دوم ریاست جمهوری اکبر هاشمی رفسنجانی داشتیم، دوره محمود احمدی نژاد داشتیم، به شکل خفیفی دولت روحانی ادامه پیدا کرده و الان باز مواجه شدیم با یک حرکت گسترده، ولی خب به هیچ وجه
در ابعاد و اندازه انقلاب فرهنگی نیست از سال 59. اما نکته دوم اینه که برخورد حکومت، یعنی اینکه مسائل سیاسی و ایدئولوژیک دخالت بده برای کنار گذاشتن اساتید، حالا به روش‌های مختلف که نه همه توجیه هستن، تابعی بوده از اینکه چقدر بین دانشگاه‌ها و نهاد ولایت فقیه زاویه ایجاد شده، شکاف ایجاد شده. وقتی کم آوردن به این سمت حرکت کردن. نکته سوم به نظر من این برخوردها رو ما باید در یک بسته بزرگتر ببینیم که در واکنش به جنبش انقلابی زن، زندگی، آزادی و این حس استیصال، هراس و حال حکومت به تمام معنا لرزید و شاید بشه گفت که در طول 44 سال گذشته اولین باری که شاید در ذهنیت برخی از کارگزاران جمهوری اسلامی فروپاشی کلیک زد. این ترس عینی شد، این بوده، این ترکشاش هست و در بخشی از این حرکت این هستش که بیان و دوباره فکر بکنن که برخی از اساتید رو بذارن بیرون، نیروهای خودشون رو تزریق بکنن. ولی همین اساتیدی هم که اصلا به خصوص در علوم انسانی از هزاران فیلتر تصفیه گذشتن دیگه. یعنی مثلا بین اساتید دانشگاه‌های درجه یک ایران که شما خیلی استاد نمیدونم مارکسیست یا سلطنت طلب مخالف جمهوری اسلامی که نمیبینید همین الان هم. قطعاً اینا که اکثرشون به حال از اون گزینش اساتید تأیید شدن. حالا اونایی که حضور دارن منتهای مراتب بالا بخشی دیدگاه‌های انتقادیشون رو اعلام میکنن و اکثرشون منفعل هستن. همین تعدادی هم که ما میبینیم اخراج شدن یا احضار امنیتی شدن به نسبت به کل جمعیت اساتید خب درصد بالایی رو نمیگیره. منتهای مراتب مسئله در اینجاست که اینها هر چقدر در گذشته تصفیه کردن، دخالت کردن، خودی ها را آوردن، چون ذات دانشگاه با تسلیم، با انقیاد، با اینکه دنبال رو نهاد ولایت فقیه یا یه شخصی مثل خامنه‌ای بشه، پیشوا بشه، اینها فقط تجربه این 4 دهه گذشته نیست. بخشی از خود همین ها عوض شدن، از همین خودی های سابق معترضین آینده شدن. این رو ما دیدیم و برخی دیگه بالاخره بسته به شرایط میان. خب استاد یکی از اساتیدی که اخراج کرده بودم گفت خب من نمیدونم بیام درس بدم فضای پلیسی دانشگاه باشه، دانشجوی منو بازداشت کردن، مضروب کردن. خب فقط اینا یک اشتباهی که دارن، دانشگاه فقط جایی نیستش که حالا علوم تخصصی رو فقط به دانشجو یاد دادن. ما در دانشگاه‌های ایران سنت داریم که اساتیدی ماندگار شدن که بتونن درس آزادگی رو هم به این دانشجویان بدن، میهن دوستی رو هم بدن، اینها رو تبدیل به عناصر مفید برای آینده ایران بکنن. نشن یا جمهوری اسلامی انتظارش اینه مثل حکومت‌های گذشته برونداد دانشگاه‌های ما بشن تکنوکرات‌ها، بوروکرات‌ها، فن سالارهای خنثی که فقط تخصص خودشون رو بفروشن بدون اینکه برن به دنبال این باشن که پایه‌ها و مبانی تخصصشون که یک حکومت توسعه‌گرا، آزاد و دموکراتیک رو میطلبه که به مبانی دانش، الان دانش بنیادی که مرتباً خامنه‌ای میگه ولی مسیر متضادی میره، به اون متحد بشه کشور بر اون مسیر بچرخه. ما متاسفانه این گونه نشده ها، ولی باز هم دارن اشتباه میکنن. منتها از این برخوردها میخوان بترسونن دیگران ساکت شن، دانشجوها همینطور. ولی این حتی اکثر کوتاه مدت میتونه مهار بکنه ولی اینا رو دراز مدت مسئلهشون رو حل نمیکنه. دانشگاه علیرغم همه آسیب هایی که به علوم انسانی زدن ولی دانشگاه هیچ وقت در طول 4 دهه گذشته، حالا به طور دهه 70 به بعد، همیشه مرکزی بوده برای اعتراض، مرکزی بوده برای گفتمان‌های آلترناتیو و بدیل. چرا اینها نمیخوان این واقعیت رو قبول بکنن که گفتمان شما، مبانی نظری شما خریدار نداره و روز به روز، ماه به ماه، سال به سال از پیروانش کاسته شده، به مخالفین پیوسته. دانشگاه بنیادش سکولاره، دانشگاه نمیتونه دینی بشه. نازی‌ها در آلمان نتونستن دانشگاه رو تبدیل بکنن به ابزار ایدئولوژیک نازیسم. همین کار رو انواع اقسام حکومت‌های کمونیستی نتونستن، حکومت‌های بلوک شرق. از همون دانشگاه ضربه نهایی رو خوردن. اینجا هم همینطوره. اصلا همه این اساتید رو خارج بکنید میشه صدا سیما برای شما بردی کرد. صدا سیما باعث شده که مشتری‌های اون برن کنار، مردم برن سراغ حرف‌های دیگه، اونم به خصوص در زمانه‌ای که به راحتی میشونه دیدگاه‌های بدیل، انتقادی، معترض
برجسته شه. این نکته من اضافه بکنم، این بیانیه وزارت کشور خیلی معنا داره، چون پیش از این بحث مطرح بود که این آقای سردار وحیدی که از چهره‌های افراطی سپاه بوده، نزدیکان خامنه‌ای، در اون بحثایی که در اون ابتدای جنبش شروع شده بود، این پیشنهاد داده بود که ما از دانشگاه ضربه خوردیم، باید ترکیب عقیدتی اساتید عوض بشه. این بیانیه غیر متعارف، غیر قانونی، اصلا ارتباطی به وزارت کشور نداره. وزارت آموزش عالی باید صحبت بکنه. شاهراه انقلاب فرهنگی میاد و خودش رو لو داده که اون خودش مجری این پروژه است و اتفاقا اون تکذیبی هم که کردن بی‌اعتباریش یه بار دیگه معلوم میشه که برنامه‌هایی هم دارن یه تعداد بیشتری از نیروهای حالا به اصطلاح بسیجی حزب اللهی رو تزریق بکنن و به خصوص رشته‌های علوم انسانی. این نکته مهمیه. حالا به اعتراضات پارسال اشاره کردی که در آستانه یک سالگیش هم هستیم. خب بخش قابل توجهی از اون جریان هم متوجه دانشگاه بود و اینطوری هم نیستش که دانشجو مثلا بچه 5 ساله که نیستش که فکرشون شکل گرفته، خیلی نگاه‌های انتقادی دارن، مخصوصا مثلا یه جای مثل دانشگاه شریف. میتونم حدس بزنم که برای کسی مثلا مثل همین آقای امیرحسین ثابتی شرایط دانشگاه شریف شبیه شبکه افق نیست. احتمالاً او هم با چالش‌های زیادی در مقابله با دانشجویان روبرو میشه. قطعاً همینطوره. من توضیحی رو بدم، چون به حال مثلا من یک اطلاعات غلطی من به نوعی مطرح شده بود. او هیئت علمی شریف نشده، او در رشته انقلاب اسلامی اون یه استاد حق و تدریسی میخواد درس بده. این علوم مثل درسای مثل انقلاب اسلامی هم امثالی مثل همین فرد در اون دانشگاه شریف درس میده، ولی حضور این افراد، حضور این رشته هایی که درش حق طلبی نیست، نمیان به شکل آکادمیک با روش تحقیق علمی بررسی بکنن که چرا مثلا انقلاب ایران شده. نه، اینا میخوان از دل اون یک توجیهی برای سیاست‌های نظام و حمایت شخص خامنه‌ای درست بکنن. امثال همین ها میرن در اون رشته ها و مشکلات و مسائل رو باید اساسی تر دید که این رشته ها یا این نوع به اصطلاح اون محتوای درسی، کتابایی که اینا تنظیم کردن، اینها نباید در دانشگاه‌های کل ایران و دانشگاه فنی باشه. یعنی مسئله استقلال دانشگاه نه نسبت به حکومت، نسبت به همه احزاب سیاسی، حتی نسبت به همه نظریه‌های مسلط، برخلاف ادعاهای اینها، چون اینها برخواسته از حوزه و یک روش، یک تفاوت اصلی بین حوزه‌های علمیه ما و دانشگاهی در حوزه‌های علمیه، اینها مبانی اون بزرگان قدیم شیعه رو پذیرفتن. این طلبه ها میان شبهه میگن. خب شبهه یعنی اون ایرادش غلطه، مشکل داره. این شبهه رو طرح میکنه، استاد توضیح میده و مثلا باید حل بشه. اینا حتی اکثر میتونن فروع رو عوض کنن، جزئیات رو، ولی دانشگاه مبناش بر شالوده شکنی، مبناش بر پرسشگری بی محابا و بی پایان. هر نظریه علمی حتی برای بزرگترین و فرهیخته ترین دانشمندان گذشته باشه، اعتبارش تا اطلاع ثانویه. به محض اینه که فکت های جدیدی، مستندات جدیدی، افق های تازه باز بشه، اون اعتبارش از دست میده و میره به تاریخ میپیونده. و اینجا هستش که این پرسشگری، این نشاط علمی، این تحرکات، چه در قالب استاد چه در قالب دانشجو، مسئله مهمیه و برای آینده ایران باید به دنبال این بود که برای نخستین بار استقلال دانشگاه، تأمین آزادی‌های آکادمیک بشه مسئله اصلی. علی افشاری، تحلیلگر امور سیاسی ایران، ممنونم از شما. این یک خبر فوری است. یک خبر فوری داریم. از حرف از دانشگاه شد اینجا در آمریکا، در دانشگاه کارولینای شمالی در شهر چپل هیل، جایی که یک تیراندازی گزارش شده و پلیس گفته در حال تحقیقات. خود این دانشگاه هم در بیانیه‌اش گفته فرد مظنون هنوز فراری. این دانشگاه از مردم خواسته پناه بگیرن. تصاویر زنده رو می‌بینید از کارولینای شمالی بیرون محوطه دانشگاه کارولینای شمالی، جایی که نیروهای پلیس جمع شدن برای پاسخ دادن به یک تیراندازی. به گزارش نشریه پولیتیکو، دونالد ترامپ 7 ماه دیگه در واشنگتن دی سی به اتهام توطئه برای براندازی انتخابات 2020 و مختل کردن انتقال مسالمت‌آمیز قدرت محاکمه میشه. تاریخ برگزاری این دادگاه یک روز قبل از سه‌شنبه بزرگی که در اون روز بیش از 12 ایالت جمهوری‌خواه مبارزات انتخاباتی ریاست جمهوری مقدماتیشون
برگزار میشه. تاریخ این دادگاه با اعتراض وکیل ترامپ روبرو شده که گفته نمیتونه دفاعیات آقای ترامپ رو در این بازه کوتاه 7 ماه آماده کنه. پیشتر وکلای دونالد ترامپ پیشنهاد داده بودن این دادگاه حدود 3 سال بعد برگزار بشه. تاریخ محاکمه‌های پیش رو برای آقای ترامپ احتمالاً باعث میشه او تمام فصل مقدماتی انتخابات ریاست جمهوری رو درگیر دادگاه برای پرونده‌هاش باشه. تهمینه دهبزرگی روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از واشنگتن با ماست. خانم دهبزرگی، قبل از اعلام این روز هم می‌دونیم که بسیاری از طرفداران آقای ترامپ، تیم حقوقیش، نگران زود هنگام بودن جلسه دادگاه بودند. چقدر واقعاً غیر منصفانه خواهد بود برای او که از یک طرف باید درگیر کارزارهای انتخاباتی درون حزبی باشه، از یک طرف دیگه باید ایالت به ایالت، شهر به شهر بره برای پاسخ دادن به دادگاه‌ها؟ در دادگاه‌های مدنی آمریکا معمولاً تاریخ دادگاه میتونه توسط وکلای طرفین مشخص بشه و اینکه قاضی معمولاً موافقت میکنه، ولی در پرونده‌های جنایی مثل پرونده‌ای که الان در حال حاضر آقای ترامپ باش مواجه هست، تاریخ دادگاه در اصل اون تصمیم قاضی هست و اینکه قاضی این پرونده، قاضی شوتکن، ایشون توسط دولت اوباما منصوب شدن، بارها گفتن که تاریخ دادگاه ربطی به آقای ترامپ نداره، نه این برای اینه که ایشون رو بخوان اذیت کنن، نه ربطی داره به اینکه ایشون در زندگی شخصیشون یا سیاسیشون چه مشکلاتی دارن، به خاطر اینکه این رویه قضایی باید طی بشه و اینکه در عین حال آقای جک اسمیت درخواست کرده بودن که تاریخ این دادگاه در اصل ژانویه باشه و قاضی با اون تاریخ هم موافقت نکرد، چون که گفتم ممکنه خیلی زود باشه. ولی در حال حاضر وکلای آقای ترامپ همچنان دارن میجنگن با قاضی و اینکه ممکنه که وقتی ما نزدیکتر بشیم به این تاریخ در مارچ 4 2024 ممکنه تاریخش عوض بشه، ولی در حال حاضر فعلا قاضی به همه گفته که من تاریخ رو عوض نمی کنم و حالا ما باید منتظر بشیم ببینیم که تاریخ ایالت جورجیا چی میشه، چون اگر تاریخ ایالت جورجیا هم بخواد مشخص بشه احتمالاً بعد از این دادگاه خواهد بود و در اصل آقای ترامپ هر 20 روز یه بار باید از ایالت نیویورک به دی سی و به ایالت جورجیا بره برای اینکه در این دادگاه ها حضور پیدا کنه و 100% برایشون مشکل ایجاد خواهد کرد. حالا چون به تفاوت دادگاه‌های مدنی و کیفری اشاره کردیم، می‌دونیم که حالا هم بحث قانون اساسی فدرال داره، هم بحث قانون اساسی ایالتی داره که در بسیاری از موارد از دادستانا از دادگاه خواسته شده که روند دادرسی رو در دادگاه‌های کیفری سریع انجام بدن، برای اینکه برخلاف دادگاه‌های مدنی بالاخره این مدعی العموم هست و جامعه حق این رو داره که زودتر به نتیجه برسه در مورد یک اتهام کیفری. بله و این قضیه هستش که قاضی این پرونده بهش اشاره کرده و در گذشته هم مواردی بوده که مدافعان پرونده مثلا خواستن از قاضی تا پرونده رو سریعتر بهش رسیدگی کنن، ولی الان اینجا آقای ترامپ به نفعشه که پرونده یکم عقب بیفته، چون که همون تاریخ که برای سوپر تیوزدی هست اون خیلی اهمیت داره و چند هفته قبل از اینکه به سوپر تیوزدی برسیم ایشون باید کمپین بره در اون ایالت‌ها و اگر بخواد وارد دادگاه بشه مدام و همچنین مدافعان دیگه‌ای که باید به این دادگاه برن، خب به هر حال اینا وقت میگیره از ایشون، از وکلایشون وقت میگیره و خیلی‌ها معتقدن که این ممکنه در جریان کمپین ایشون اختلال ایجاد کنه. آقای ترامپ در سوشال مدیاشون گفتن که این تاریخ رو به دادگاه بررسی خواهند برد. این امکانش وجود نداره، چون در پرونده های جنایی تاریخ دادگاه توسط دادگاه استیناف و بالاتر قابل بررسی نیست، چون در نتیجه‌ای که خود قاضی باید بهش برسه. و اینکه یه مشکل دیگه که الان وجود داره این که حجم پرونده خیلی زیاده. وکلای آقای ترامپ باید میلیون ها صفحه رو بررسی کنن، ولی آقای جک اسمیت کاری که کردن اینه که قاضی رو متقاعد کردن که این پرونده قابل بررسیه تا ماه مارس، چون که همه پرونده ها رو به صورت دیجیتال در آوردن و قاضی هم موافقت کرده، گفتن که این پرونده دیجیتاله و خیلی ممکنه کار برای وکلا آسان‌تر باشه. ولی الان مسئله اینه که این پرونده ها چند تا مدافع دارن، یکی دو نفر نیستن، نزدیک 20 نفر الان فعلا درگیر هستن.
آوردن و بردن این مدافعان از این دادگاه به اون دادگاه کار خیلی سختی خواهد بود، نه تنها برای خود کمپین آقای ترامپ و وکلایشون، بلکه برای خود دادگاه ممکنه مشکل ایجاد کنه. در نتیجه باز هم احتمالش هست که این تاریخ عوض بشه، ولی در حال حاضر این تاریخ در 4 ژانویه برای آقای ترامپ مشخص شده در دادگاه واشنگتن دی سی. 20 روز قبلش ایشون باید به دادگاه نیویورک بره و احتمالاً تاریخ جورجیا هم به نزدیک‌ها و شاید ممکنه بعد از انتخابات مقدماتی برسه، خیلی نزدیکتر باشه به انتخابات اصلی، ولی اون هم باز بستگی داره که قاضی ها اگر با هم ارتباط پیدا کنن ممکن تاریخ ها رو عوض کنن، ولی اونم باز دست خود قاضی است. وکلای آقای ترامپ نمیتونن خیلی در این قضیه نقشی داشته باشن. دادستان ها هم ممکنه تلاشی بکنن، ولی باز هم حرف قاضی این وسط که اهمیت داره. ممنونم از شما. تهمینه دهبزرگی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از واشنگتن. مهدی یراحی خواننده و آهنگساز به دلیل انتشار ترانه روسریتو بازداشت شده. وکیل آقای یراحی ساعتی پیش گفته که از اتهامات و همینطور از نهاد بازداشت کننده موکلش اطلاع دقیقی نداره. پیش از بازداشت میزان خبرگزاری قوه قضاییه ترانه روسریتو رو غیر اخلاقی و خلاف اخلاق و عرف جامعه اسلامی توصیف کرده بود. یراحی ترانه روسریتو به زنان ایرانی تقدیم کرده. در ابتدای این موزیک ویدیو نوشته شده تقدیم به زنان آزاده سرزمینم که در خط اول جنبش زن زندگی آزادی دلیرانه می‌درخشند. سری تو در بیار، آفتاب داره غروب میکنه. رو سری تو در بیار، عطر تو هوا رو خوب میکنه. رو سری تو در بیار، موهاتو باز کن. عشق من نترس، بخند، به گریه اعتراض کن. رو سری تو در بیار، موهاتو باز کن. فریبا داوودی خواننده و مدرس آواز سنتی از تورنتو با ماست. خانم داوودی چطور می‌بینید؟ به نظر میاد یک موج جدیدی شروع شده از بازداشت و تهدید و ارعاب هنرمندان. با درود به شما و بینندگان و شنوندگان برنامه شما. بله، به هر حال هر وقت که اعتراض درست هست و مردم حقشون رو میخوان، بازداشت‌ها شروع میشه و آزار و اذیت مسئولین در حقیقت شروع میشه. این چیزی نیستش که تازه باشه، از قدیم الایام بوده تا به امروز. به نظر میاد فقط هم در مورد حالا الزاماً ترانه‌های کاملا سیاسی نیست. نمیدونم حتما در جریان هستید یک آهنگ دیگری هست که این روزها بسیار به قول امروزی ها وایرال شده، آهنگی به اسم چیزهای لعنتی توسط یک هنرمندی به اسم اسم هنریش دورچی است منتشر شده. اجازه بدید بخشی از اون ترانه رو بشنویم که بسیار با استقبال، اگر استقبال لغت درستی باشه، مواجه شده در این روزها و دوباره برمیگردیم. خانم دورچی، گفته شده که دلیل بازداشت خانم داوودی گفته شده که دلیل بازداشت آقای دورچی هم همین ترانه بوده و به خاطر الفاظی که در این ترانه استفاده کرده که طبیعتاً قابل پخش تلویزیونی برای ما نیست، ولی میشه حد زدش که چه الفاظی استفاده کرده. در بسیاری از نقاط دنیا به خصوص در موسیقی رپ خیلی عادی هست استفاده از الفاظ رکیک. چطور میبینید که در ایران کسی رو به خاطر استفاده از یک کلمه بازداشت میکنن، در حالی که اتفاقا در بخشی از موسیقی سنتی یا اشعار کلاسیک ایرانی هم مثل عبید زاکانی، مثل مولوی ما میبینیم که از همین الفاظ استفاده میکردند؟ بله، ببینید به نظر من حالا بخش این قضیه جناب دورچی خب اونم جنبه اعتراضی داشته و الان جوان‌ها اینا بچه‌های این نسلن، این بچه‌ها بچه‌هایی که از همین رژیم برخواستن، بچه‌هایی که در این زمان بزرگ شدن و دیگه تو سری خور نیستن به قول معروف. و دارین صدای بنده رو شما؟ بله داریم. بله، من در ارتباط با جناب مهدی یراحی میخوام بگم که این هنرمند در یه سالی برنده جایزه باربد میشه
چطور اونجا برنده جایزه باربد میشه، اینجا که در کنار مردمش میخواد بیاد میگه رو سری تو بردار، اینو میگیرن. و این جوانی که در اونجا بزرگ شده، از سال 79 شروع کرده، هنرمند باسوادی بوده، نوازنده، پیانیست و آهنگساز بوده. و یه جنبه دیگه اعتراضیش این بود که یه فیلمی رو دقیقاً یه ترانه ساخته به نام پارسنگ در ارتباط با جنگ ایران و عراق بوده و این آدم مخالفت خودش رو با کشته کشتار جنگ بیان کرده بوده. این هم باز مورد انتقاد رژیم بوده و این جوان ممنوع الکار شده و بعدم گفت کارای من از صدا و سیما پخش نکنی. جوانها اینا شجاعت زیادی دارن جناب فرداد، در اون ور هستن و شما توماج صالحی اومده زندگیشو گذاشته، الان چند وقته که همینجور به خاطر اعتراضش از زندگیش از جونش گذشته. مهدی جانم همین حالت، جناب دورچی هم همینن، اینا اعتراضاتشون رو پخش میکنن. من به عنوان یک کارشناس موسیقی و به عنوان کسی که دارم میخونم و این تاریخ رو در حقیقت مطالعه کردم، از زمان قدیم، از زمان مشروطیت، از زمان میرزاده عشقی شعر داشته، به قول فرمایش شما جناب مولانا داشتن. منتها این جوانها چون جرأت اینو دارن، در این زمان اومدن دارن میخونن میگیرنشون دیگه، ولی نمیتونن اینا رو خفه بکنن هیچ، برای اینکه مردم پشت اینا هستن. حالا اینا امروز این بلند میشه، فردای عزیز دیگه بلند میشه و من به شخصه حمایت میکنم، پشتشون هستم، هر کاری از دستم برمیاد که بتونم اینو انتشار بدم میدم. نمیتونن اینا رو خفه بکنن، نمیتونن. این میزان شجاعتی هم که انصافا در داخل ایران دارن نشون میدن خیره کننده است. اینطور نیست؟ یعنی بعضی از این کارها، مثلا همون کار آقای دورچی، فارغ از این که چه در موردش نفر فکر بکنه، خب خیلی کار آوانگاردی از شما در جامعه مثلا ایرانیان خارج از کشور هم کمتر آثار این چنینی میبینید. بله من امروز اتفاقا دیدم، چون اخبار رو دنبال میکنم، بخصوصا بخش خبری که شما تشریف دارین همجور دنبال میکنم. مثلا شما توماج صالحیش همجور ایشون اعتراض کرد. ما چند وقت پیش شروین رو داشتیم در اول جنبش که از دل مردم، از پیام مردم اومد و اون برایه رو درست کرد و اون برایه شد یک سرود در این ایام. و ممکنه حالا اون قسمت هنریش خیلی بالا نباشه، نگیم تو چه دستگاهی اینا، ولی از دل مردم و به دل مردم هم نشست. کار این عزیزانم همینطوره، ولی امیدوارم که راهشون پاینده باشه و چند روز دیگه سال مهسا جان امینی هست. خب من خودم یکی از کساییم که اولین اعتراضا رو کردم، کارایی رو خوندم، کاوه رو خوندم، سرزمین من رو خوندم. اینا همه کارهایی که اعتراضیه دیگه و من شجاعت این عزیزان رو تحسین میکنم و فکر میکنم که نتیجه میده، جواب میده، برای اینکه هر چیزی از توی اون ملت بلند میشه و جواب میده. سپاسگزارم از شما. فریبا داوودی، خواننده و مدرس آواز سنتی از تورنتو با ما. و به این ترتیب میرسیم به پایان برنامه 24 امشب. اجازه بدید برنامه رو با تماشای بخشی از ترانه دورچی به نام چیزهای لعنتی به پایان ببریم. که خواستم بشم فسالم که دنبال فرصت از